یک شرکت امنیت بلاکچین به نام هکن، هک‌ها و کلاهبرداری‌ها را در 3 ماهه سوم سال 2023 بررسی و منتشر کرد. بر اساس این گزارش، بیش از 65% از کلاهبرداری‌ها در حوزه رمز ارزها به روش راگ پول انجام می‌شود. رینترنسی یا ورود مجدد با 11.8% در رتبه دوم و کنترل دسترسی با 6.9% در رتبه سوم روش‌های هک و کلاهبرداری قرار گرفتند. فیشینگ و حمله وام فلش که نوعی وام بدون وثیقه است نیز از جمله دیگر روش‌های پرتکرار کلاهبرداران و هکرهاست. کارشناسان معتقدند یکی از دلایلی که کلاهبرداری راگ پول به وفور به چشم می‌خورد، آسان بودن استفاده از این روش است. در این گزارش آمده است کلاهبرداران با استفاده از این روش توکن‌های تقلبی را در حجم انبوه و به صورت مداوم به بازار عرضه می‌کنند. به گفته هکن، به رغم شیوع بالای آن، با بازبینی کد طرح و شخص ثالث و گزارش بازبینی کد به سادگی می‌توان از کلاهبرداری راگ پول جلوگیری کرد. با این حال در بسیاری از اوقات سرمایه‌گذاران به دلیل ترس از دست دادن علائم هشدار دهنده را نادیده می‌گیرند. این صنعت شاهد داستان‌های موفقیت‌آمیزی با میم کوین‌های همچون پپه و شیبا اینو بوده، جایی که $100 از روی کنجکاوی منجر به سود قابل توجهی شد. بنابراین مردم تمایل دارند تاریخ تکرار شود. کلاهبرداران هم به خوبی از این موضوع آگاهند و با اشاره به طرح‌های موفق ترس از دست دادن را تشدید می‌کنند تا توکن‌های تقلبی خود را بفروشند. سعید سرکان، خبرگزاری صدا و سیما.